چطور به نوجوانم کمک کنم تا دوست خوب و بد رو از همدیگه تشخیص بده؟ آیا من به عنوان یک والد مجاز هستم که بچم رو به زور از اون دوستی که به نظرم دوست خوبی نیست جدا کنم؟ اصلا اگه من این کار رو کردم و بعد بچم مخفیانه دوباره با اون دوست ارتباط گرفت چی کار کنم؟ و اینجا ما قرار تمام ابعاد و زوایای این قضیه رو با همدیگه ریز به ریز بررسی کنیم. دوستای خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوانه. اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین ازتون دعوت میکنم دکمه ساب رو بزنید، زنگوله رو فشار بدید و همین الان به جمع دوستان ما اضافه بشید. اولین چیزی که باید بدونیم اینه که نوجوان‌ها در دوره نوجوانی دنبال 2 چیز مهمن. اول دیده شدن، دوم پذیرفته شدن در گروه همسن و سالای خودشون. همینم باعث میشه که یه زمانی نتونن خوب یا بد بودن اون جمعی رو که درش قرار گرفتن یا دوستایی که باشون ارتباط دارن رو تشخیص بدن. حالا شما هر چقدر به عنوان والد بهشون بگید که دوست خوبی نیستش، اون که منظور شما رو از دوست خوب و بد نمیفهمه، که فقط میگه مامانم یا بابام به من میگن با فلان دوستم ارتباط نگیرم چون خوب نیست، ولی دوست من چه بدی داره؟ پس اولین کاری که به عنوان والد باید انجام بدید اینه که بیایید و معیارها و ملاک‌های یک دوست خوب رو برای نوجوانتون تعریف کنید. دوست خوب دوستی هستش که بهش احترام بذاره و شخصیتش رو حفظ کنه. دوست خوب دوستی هستش که ارزش‌ها و قوانین خانواده اون رو حفظ کنه. مثلا قانون خانواده شما اینه که تا ساعت 8 شب باید بچه‌ها بیرون باشن. وقتی دوستش به فرزند شما میگه که تا 8 و نیم بیرون باشیم اتفاقی نمیفته، حالا یه شبم یه شبه، یعنی دوست خوبی نیستی که داره قوانین و ارزش‌های خانواده شما رو نقض میکنه. دوست خوب دوستی هستش که باهاش رقابت سالم داشته باشه، از پشت بهش ضربه نزنه، از پشت بهش خیانت نکنه برای اینکه خودش رو بیشتر پیشرفت بده، از فرزند شما به عنوان نردبون موفقیت برای خودش استفاده کنه. به دوستش کمک کنه تا همراه با همدیگه در عین رقابت دوتاشون با همدیگه پیشرفت کنن، پیشرفت درسی، پیشرفت ورزشی، تو هر زمینه‌ای که دارن با همدیگه فعالیت میکنن. دوست خوب دوستی هستش که در مواقع ناراحتی کنارش بمونه، یعنی دوستی که فقط در زمینه خوشحالی تا زمانی که خوشحاله، تا زمانی که پول تو جیبش دوستش باشه، موقع ناراحتی یا موقعی که براش اتفاقی میفته اون رو تنها بذاره، قطعاً دوست خوبی نیستش. دوست خوب دوستی هستش که حریم شخصی اون رو رعایت بکنه، یعنی در عین صمیمیت ولی به خواسته های شخصی اون احترام بذاره، به اینکه یه زمانی میخواد تنها باشه یا با یه نفر دیگه وقت سپری کنه یا بخواد با خانواده خودش وقت سپری کنه. و در نهایت این که دوست خوب دوستی هستش که اگر زمانی ناخواسته در حقش یک اشتباهی مرتکب شد یا در حقش ناخواسته بدی کرد، انقدر برای اون و برای اون دوستی که بینشون وجود داره ارزش و احترام قائل باشه که بیاد و عذرخواهی کنه. اگر دوستی که فرزند شما داره هر موقع اشتباهی میکنه خیلی سرسخت بایسته، من آدم قدی هستم، من آدمی هستم که دوست ندارم از کسی معذرت خواهی بکنم، پس یعنی اون دوستی به اندازه کافی براش ارزشمند نیست و فرزند شما هم برای اون جایگاه خاصی در رابطه دوستی نداره. حالا اینا شدن ویژگی‌های یک دوست خوب، یعنی دوستی که فرزند شما از زمان بودن در اون دوستی احساس خوشحالی و رضایت بکنه، استرس و اضطراب ناگهانی نداشته باشه. علائم هشدار خطر برای دوست بد چیه؟ یعنی ما دوست خوب رو فهمیدیم، حالا یک سری علائم رو هم باید به فرزندمون توضیح بدیم که اگه همچین علائم و نشونه‌هایی رو در یک فرد به عنوان دوست دیدی، بفهم که دیگه دوست خوبی نیست و ازش فاصله بگیری. اولین نشونش اینه که دوست بد دوستی هستش که اون رو وادار کنه به انجام دادن یک سری کارهای غیر خوب، یعنی مجبورش کنه، بهش فشار وارد بکنه به اینکه به خانواده‌اش یا به معلمش یا به بقیه دوستاشون دروغ بگن، یا بهش فشار وارد بکنه برای تقلب کردن، یا بهش فشار وارد بکنه اون رو تحت مضیقه قرار بده برای اینکه یک چیز ناشناخته‌ای رو بخواد تست کنه. مثلا بیا با همدیگه این قرص رو یه بار با همدیگه تست کنیم، یا بیا این مواد رو یه بار مصرف کنیم، چیزی نمیشه که با اینکه فرزند شما مخالفه ولی مدام بهش فشار وارد بکنه و اون رو تحت مضیقه قرار بده. دومین علامت خطر اینه که بیا ظاهرش یا خانواده‌اش یا توانایی اونها مسخره کنه. مثلا توی یک جمعی قرار دارن بارها مثلا فرزند شما رو دست بندازه فلانی چقدر قدش کوتاست، یا مثلا فلانی چقدر بینیش بزرگه، یا فلانی که اصلا قشنگ نیست، یا توانایی‌هاشو مسخره کنه یا خانواده اون رو مسخره کنه به اسم شوخی، به اسم خنده، باعث بشه که دوستش رو مسخره کنه و اعتماد به نفسش رو ازش بگیره. مورد سوم که هشدار دهنده این هستش که دوستی باشه که کنترلگر باشه.
یعنی که هرچی من میگم همونه وگرنه دوستی نداریم، یا با فلانی دوست هستی یا من باید دوست نیستم، یا این کار رو انجام میدیم یا اگه انجامش ندی من باید دوست نیستم. پس کنترلگر بودن نشان دهنده یک دوست واقعا بده. چهارمین نشونش اینه که اون رو به جمع‌هایی بکشه که با ارزش‌های خانوادگی فرزندتون در تضاد باشه. یعنی فرزند شما میدونه تو چه خانواده بزرگ شده از نظر فرهنگی، از نظر اعتقادی، اما دوستشون رو مجبور کنه هی دعوتش بکنه به جمع‌هایی که فرزند شما میدونه که با ملاک‌ها و ارزش‌های خانوادگی خودش در تضاده، اما تحت فشار قرارش بده که بیا با هم دیگه تو این جمع شرکت کنیم، حالا یه بار بیا، حالا پنهانی بیا، بدون خبر خانواده‌ات بیا. و در نهایت هم دوستی بودش که همونجور که تو مورد مشخص شده برای دوستای خوب گفتم باش رقابت ناسالم داشته باشه، یعنی بهش حسادت بکنه، بخواد همیشه اون رو عقب نگه داره برای اینکه خودش پیشرفت بکنه. حالا به اینجا که رسیدیم ما تونستیم نشانه های یک دوست خوب و همینطور علائم هشدار دهنده واسه یک دوست بد رو برای فرزندمون شرح بدیم. ما متوجه شدیم که فرزند ما فهمیده که مثلا فلان دوستش دوست خوبی نیستش. حالا ما چیکار کنیم؟ بیایم به زور مجبورش کنیم که از اون دوست فاصله بگیره یا بیایم نصیحتش بکنیم؟ نه نصیحت کردن نه اجبار کردن اصلا هیچ فایده نداره، چون که اجبار کردن یا نصیحت هایی که در نهایت فرزند شما گوش نمیده باعث میشه که فقط اون یک رابطه پنهانی با اون دوست برقرار کنه. پس میایم از گفتگوهای تعاملی استفاده میکنیم. گفتگوی تعاملی میایم یعنی از فرزندمون سوال میکنیم، از خودش میپرسیم آیا وقتی با این دوستت هستی احساس خوشحالی داری مامان یا احساس اضطراب و نگرانی داری؟ آیا این دوستت به پیشرفت تو هر زمینه کمک میکنه یا باعث پسرفتت میشه به نظرت؟ آیا این دوست تو واقعا تو رو دوست داره یا فقط بهت حسادت میکنه یا داره ازت مواقعی که مثلا پول داری سوء استفاده میکنه؟ شاید فرزند ما همون لحظه موضع گیری کنه و حرف ما رو قبول نکنه، ولی وقتی شما به صورت تعاملی باش گفتگو کنید و ازش سوال کنید این باعث میشه در خلوت خودش به فکر بیفته و کم کم به این نتیجه برسی که آره با مامانم راست میگن، واقعا این نشونه ها رو داره و کم کم دیگه دست از سرسختی و لجاجت برداره. خب به اینجا رسیدیم، حالا چی کار کنیم؟ حالا به فرزندمون میگیم خب از دوستت فاصله بگیر، میگه من روم نمیشه ازش جدا بشم، وقتی به من زنگ میزنه خونشون دعوتم میکنه، وقتی به من میگه بیا با هم بریم بیرون، وقتی سر کلاس مدام با من هستش تو زنگای تفریح، من چجوری از دوستم جدا بشم؟ من که روم نمیشه ازش جدا بشم. حالا باید چی کار کنیم؟ حالا باید به فرزند نوجوانمون یاد بدیم که از دوستش محترمانه و بدون جنگ و دعوا جدا بشه. چجوری باید این کار رو بکنه؟ باید به فرزندمون یاد بدیم اول که مهارت نگفتن رو تقویت بکنیم. چجوری نگفتن رو تقویت کنیم؟ از خودمون توی خونه شروع کنیم، بهش اجازه بدیم راجع به یک چیزهای نظر مخالف بده. وقتی فلان حرف رو بهش میزنید میگه نه، خب به حرفش احترام بذارید. مثلا امروز فلان غذا رو بخوریم، نه من دوست ندارم، یه چیز دیگه درست کن مامان. یه وقتی هم به نظرش احترام بذارید. من میخوام بریم خونه عمو، امشب من نمیخوام بیام مامان، درس دارم نمیخوام بیام. به نظرش احترام بذارید. میخوام بریم فلان مهمونی، فلان لباس رو بپوش، نه من نمیخوام اینو بپوشم، دوست دارم اون لباس دیگه‌مو بپوشم. به نظرش احترام بذارید. نهای قابل اجرا به فرزندتون بدید. چیزی که به ضرر شما یا فرزندتون یا خانواده‌تون تموم نشه، نگفتن در اون هیچ اشکالی نداره. وقتی فرزند شما ببینه که از شما به عنوان پدر و مادر اینقدر اجازه میبینه که یه زمانهایی بگه نه، خب این مهارت نگفتنش تقویت میشه دیگه. میفهمه من تو هر جمع مجاز هستم، بالاخره نظر خودم رو ابراز کنم. پس اول مهارت نگفتن رو بهش تقویت کنین تا یاد بگیره یه زمانی که دوستش بهش پیشنهادی داد بتونه جرأتش رو داشته باشه بگه نه، از نگفتن واهمه نداشته باشه یا خجالت نکشه. دوم همونجور که بهش گفتم بهش یاد بدید که از دوستش محترمانه جدا بشه. چه جوری محترمانه؟ یعنی زمانی که به پیشنهاد میده بیاره بیرون بهانه بیاره، یه بار، دو بار، سه بار بهانه بیاره. امروز درس دارم، امروز با مامانم، امروز با بابامم، امروز مهمون داریم. پس این میشه نگفتن محترمانه، بهانه آوردن. وقتی مدام بهش زنگ میزنه یا پیام میده جواب زنگ و پیامش رو نده. اینجوری دوست خودش متوجه میشه که بعد یه مدت دوستش دیگه راغب به ادامه دادن این رابطه باهاش نیستش. چهارم اینه که برای اون یک جایگزین‌های مناسبی پیدا کنید. یعنی زمانی فرزند شما میتونه از یک رابطه بد خودش رو بکشه بیرون، از یک دوست نامناسب رها بشه، که جایگزین پیدا کنه با دوست‌های خوب، با بودن در جمع‌های جدید.
وقتی که در یک جمع جدیدی قرار بگیره، وقتی که با دوستان مناسب و خوب دیگه در ارتباط قرار بگیره، ناخودآگاه میتونه از اون دوست بعده نجات پیدا کنه. یه وقتایی نوجوانا مثل خود ما بزرگترا اثر ناچاری، اثر تنهایی هستش که به یک نفر عادت میکنن و رابطه رو ادامه میدن. اما وقتی شما براش یک جایگزین پیدا کنید، یک دوست مناسب، یک کلاس جدید، یک جمع جدیدی که با افراد جدیدی آشنا بشه، سر راهش قرار بگیرن، خود به خود میتونه از اون دوست قبلی که نامناسبه جدا بشه. و آخرین نکته‌ای که خیلی مهمه میخوام بهتون بگم اینه که به عنوان پدر و مادر گوش شنوا داشته باشید. شما به فرزندتون گفتین فلان دوستت خوب نیست، ازش فاصله بگیر. گوش نکرد، رفت یه ضربه‌ای هم خورد، یه کار بدی هم در حقش کرد. حالا اومده خودش متوجه شده اتفاق بدی افتاده، خودش فهمیده که در معرض خطر قرار گرفته، دوستش خوب نبوده. میاد به شما میگه مامان یا بابا من فهمیدم فلان کار در حق من کرد، من فهمیدم تو راست میگفتی. عکس العمل شما به عنوان پدر مادر خیلی مهمه. شما باید گوش شنوا داشته باشید، باهاش همدلی کنید، همراهی کنید، بگید مرسی از اینکه اومدی به من گفتی، مرسی از اینکه من رو شریک راز خودت قرار دادی، خیلی خوشحالم از اینکه به حرف من رسیدی. نه اینکه ورده شروع کنید به شماتت کردن و ملامت کردن که دیدی بهت گفتم این کارو نکن، دیدی گفتم فلانی دوست خوبی نبود، آخرش رفتی و ضربهشو خوردی. این باعث میشه که سری بعدی هر اتفاق هم که برای بچه‌تون بیفته دیگه اصلا شما رو امین و محرم راز خودش قرار نده. دوستان خوبم، خوشحال شدم که تا اینجا ویدیو من رو همراهی کردید. من سعی کردم که خیلی خلاصه‌وار بتونم همین مفاهیم رو براتون توضیح بدم. امیدوارم که تونسته باشید از این ویدیو نهایت استفاده رو برده باشید.